حکایت تو که دنیا تو را نیازرده است، دلی گرفته در آیینه های افسرده است. حکایت من در مشت روزگار دچار، پرنده ایست که پیش از رها شدن مرده است. یکی پرنده یکی دل، دو سرنوشت جدا، که هر یکی به غم دیگری گره خورده است. به باغ رفتم و دیدم که آن شقایق سرخ، که پیش پای تو روییده بود پژمرده است. خلاصه همه رنج‌های ما این است، پرنده‌ای که دل آورده بود دل برده است. نفس کشیدم و گفتی زمان جانکاه است. نفس نمی کشم، این آه از پی آه است. در آسمان خبری از ستاره من نیست، که هرچه بخت بلند است عمر کوتاه است. به جای سرزنش من به او نگاه کنید، دلیل سر به هوا گشتن زمین ماه است. شب مشاهده چشم آن کمان ابروست، کمین کنید رقیبان سر به زنگاه است. اگر نبوسم حسرت، اگر ببوسم شرم، شب خجالت من از لب تو در راه است. همچنان وعده بخشایش شاهنشاهش، می کشد گمشدگان را به زیارتگاهش. نه در آیینه فهم است، نه در شیشه وهم، عاقلان آیینه خوانندش و مستان آهش. به من از آتش او در شب پروانه شدن نرسیده است به جز دلهره جانکاهش. از هماغوشی دریا به فراموشی خاک، ماهی عمر چه دید از سفر کوتاهش. کفن برف کجا، پیرهن برگ کجا، خسته ام مثل درختی که از آذر ماهش. باز برگرد به دلتنگی قبل از باران، سوره توبه رسیده است به بسم اللهش.
گوشه چشم بگردان و مقدر گردان. ما که هستیم در این دایره سرگردان؟ دور گردید و به ما جرأت مستی نرسید. چه بگوییم به این ساقی ساغرگردان؟ این دعایی است که رندی به من آموخته است: بار ما را نه بیفزا نه سبکتر گردان. غنچه ای را که به پژمرده شدن محکوم است، تا شکوفا نشده بشکن و پرپر گردان. من کجا بیشتر از حق خودم خواسته ام؟ مرگ حق است، به من حق مرا برگردان.